به نام خدا. سلام. در این ویدیو قصد دارم بهتون آموزش بدم که چگونه استیکر یا متن رو روی ویدیو خودتون حرکت بدید. با من همراه باشید. ابتدا وارد برنامه اینشات میشیم و روی گزینه مشاهده همه ضربه میزنیم. در این قسمت با انبوهی از استیکرها مواجه میشیم، حالا حرفا، اثری، هنری، هر استیکری که بخواید به صورت دسته‌بندی و مجموعه میتونید اینجا پیدا کنید. حالا طبق سلیقه خودتون هر کدوم از این استیکرها رو که خواستید میتونید دانلود کنید. حالا من برای مثال اینو دانلود میکنم، ثبت میکنیم که دانلود بشه. وقتی که دانلود شد از این قسمت خارج میشیم و روی ویدیو ضربه میزنیم. از این قسمت یکی از این ویدیوها رو انتخاب میکنیم. حالا ما برایتون آموزش صفحه خالی رو انتخاب میکنیم. حالا میتونید اون ویدیویی دلخواهتون رو انتخاب کنید و روی گزینه برچسب بزنید. از این قسمت برچسب، از نوار بالا اون استیکری که انتخاب کردید و از اینجا میتونید پیدا کنید. حالا این استیکرها متحرکن، استیکرهای ثابت هم وجود دارند. حالا ما میریم سمت استیکرهایی که تازه دانلود کردیم. یکی رو به دلخواه انتخاب میکنم، مثلا این تابلو من میخوام انتخاب کنم. از این قسمت میتونم کوچیک و بزرگ کنم یا حالا بچرخونم از طریق این گزینه و روی گزینه تایید کلیک میکنم. میتونم این نوار استیکر هم بکشم که تا انتهای ویدیو وجود داشته باشه. برای متحرک سازی استیکر روی ویدیو که حرکت کنه در طول نمایش اون ویدیو میتونیم از گزینه کیفی استفاده کنیم. روی گزینه کیفی ضربه میزنیم، یه خورده میریم جلوتر و این استیکر رو اون شکل رو حرکت میدیم. دوباره میریم جلوتر، دوباره حرکت میدیم این شکل رو، یه مقدار جلوتر دیگه میریم و به همین صورت تکرار میکنیم که تا انتهای ویدیو برسیم. وقتی که کامل شد روی گزینه تایید ضربه میزنیم. برای متن هم میتونیم این کار کنیم. از روی قسمت تی متن یه متن رو مینویسیم. سلام. از قسمت ویرایش میتونیم حالا رنگش رو تغییر بدیم، رنگ های مختلفی هم داره، یا برایش حاشیه بذاریم، سایه، برچسب و حتی فونت متن رو هم میتونیم تغییر بدیم و یا اگه فونتی روی دستگاه نصب دارید هم میتونید اضافه کنید. دوباره این متن رو نوارش رو میکشیم تا انتهای ویدیو همراه ما باشه. کادر متن رو فعال نگه میداریم و روی گزینه کیفی ضربه میزنیم. دوباره این متن رو تغییر میدیم مثل تازه که برای استیکر انجام دادیم. این کار رو انجام میدیم تا به انتهای ویدیو برسیم. حالا میتونیم در حین تغییر دادن اون کادر متن یا اون حرکت دادن استیکر اندازش رو بزرگ و کوچیک کنیم و تغییراتی روش اعمال کنیم. حالا من چند جا رو کادر متن رو بزرگتر کنم، همینطور استیکر و به همین صورت. روی گزینه تایید کلیک میکنم. میتونم هم موسیقی بذارم روی ویدیو و دیگر تغییرات روی ویدیو. در آخر وقتی تمام تغییرات رو اعمال کردیم روی گزینه پلی میزنیم
بله، به این شکل میبینیم که هم کادر متن و هم استیکر روی ویدیو حرکت میکنه. و در آخر با ضربه زدن روی گزینه ذخیره سازی میتونیم با کیفیت هایمون که دوست داریم از فیلم خروجی بگیریم. امیدوارم از دیدن این آموزش لذت ببرید. آموزش تولید محتوا با گوشی. monahadavi.ir